سریال پنگوئن یک نکته ریز مهم داره که چون تو تجربه ما هم هست باعث میشه که باش همراه بشیم و ازش لذت ببریم. توی این ویدیو میخوام این نکته رو براتون باز کنم. سلام به سینمازیس، خیلی خوش اومدین. حالتون چطوره؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. توی کانال سینمازیس اعتقاد بر اینه که فیلم ها دریچه مهمی برای فهم زندگی هستن. به ما کمک میکنن زندگیمون رو بخونیم. اگه زبان روایت سینمایی رو بشناسیم، به مرور میتونیم ادراکی از زندگی روزمرهمون و جهانی که توی زندگی میکنیم به دست بیاریم. این حرف من نیست. بعضی از فلاسفه مهم امروز مثل رابرت پیپین اعتقاد دارن که فیلم ها امروز یکی از رسانه های مهم اندیشیدن هستن. توی این کانال هم فیلم و سریال های روز رو معرفی و بررسی میکنم، هم هر از چندگاهی سراغ محبوب های IMDb میرم، فیلم هایی که همه دیدیم و اونها رو از همین منظر رمزگشایی میکنم. بریم سراغ سریالی که این روزها خیلی محبوب شده، سریال پنگوئن، اسپینافی از فیلم بتمن که 2 سال پیش ما. این سریال مربوط میشه به مدتی بعد از پایان فیلم بتمن که توی اون ریدلر فساد گاتهام رو میکنه و بعد با چند تا بمب آببند شهر رو منفجر میکنه و شهر میره زیر آب. کارماین رئیس خاندان فالکون توسط ریدلر کشته میشه، در حالی که همه فکر میکنن که پنگوئن اون تیر رو شلیک کرده. حالا توی شروع سریال پنگوئن گاتهام از فساد خلاص که نشده هیچ، ناامنی هم بیشتر شده. این فضا به نوعی انتقادی هست از شرایط نظام سرمایه‌داری توی گاتهام که انگاری به بنبست رسیده. اتفاقا توی فیلم بتمن توی این صحنه کارماین در مورد قیمت زیاد یک پلیور صحبت میکنه و میگه اگه کمونیسم نتونست به اهدافش برسه به خاطر این بود که ساده زیستی رو ترویج میکرد. به عبارتی منظورش اینه که کمونیسم که دشمن سرمایه داریه، چون لذت خرید و انباشت سرمایه رو لذت‌های نامشروعی میدونه شکست خورد. این دیالوگ رو داشته باشین. توی این سکانس اوزوالد یا همون پنگوئن در جواب جوک بیمزه‌ای که راننده میگه این جوک رو تعریف میکنه. میگه که میدونین فرق بین دولت و مافیا چیه؟ یکیشون فقط سازمان یافته است. میبینین فرق بین دولت و مافیا به یک چیز شکلی و ساختاری کاهش پیدا کرده و هدف هر دو چیزی نیست جز افزایش قدرت از هر راهی که شد. این تلقی درباره دولت سرمایه‌داری که طرفدار منافع عده محدودیه که سرمایه‌های بزرگ دارن و به نفع اونها عملاً قوانین رو تنظیم میکنه، اخیراً خیلی داره توی سینما تکرار میشه. مثلا سریال مانی هیست مشخصاً حول همین ایده شکل گرفته و خب خیلی سریع هم طرفدارای خاص خودشو پیدا کرد. یا توی خود بتمن 2022 همه دادستان و رئیس پلیس و شهردار همه غرق در فسادن. یا سریال اریک که نشون میده توی شهرداری و دولت هم یک فساد سازمان یافته در جریانه. یا فیلم اکشنی که اخیراً منتشر شد ریور ریج که توی اون رئیس پلیس و قاضی همه درگیر یه فساد سیستماتیک هستن. این موضع نسبت به دولت شاید از ریشه فکری دولت سرمایه‌داری شکل میگیره و اون اینه که در عالم سیاست الزامی به رعایت قید و بندهای اخلاقی، اندیشه‌ای که از ماکیاولی سرچشمه میگیره. این اندیشه از نظر این دسته از فیلم و سریال ها منجر به این میشه که دولت ها تبدیل به مافیاهای بزرگی بشن که برخلاف شعارهاشون عملاً از عدالت توی کارهاشون هیچ خبری نیست. خب ما همه به نوعی این لایه معنایی پنهان رو در تجربهمون احساس میکنیم. حالا بسته به کشوری که توی زندگی میکنیم ممکنه شدت یا ضعف داشته باشه. اما استقبال از این دسته فیلم و سریال ها نشون دهنده مقبولیت این ایده است که مردم جهان فکر میکنن دولت ها عموماً قوانین رو به نفع عده‌ای تنظیم میکنن که سرمایه های بزرگ دارن. حالا پنگوئن توی این شرایط هرج و مرج گاتهام میخواد به قدرت برسه. آزوالد توی این سکانس به رئیس جدید خاندان فالکون میگه قدرت میشه از راههای دیگه‌ای هم به دست بیاد و از گنگستری میگه که در زمان بچگیش توی محلشون
به همه توجه داشته، دست همه رو میگرفته و به این واسطه تونسته محبوبیت و قدرت زیادی برای خودش توی محل دست و پا بکنه. وقتی آلبرتو اونو مسخره میکنه که رعایت اخلاق مال آدمای ضعیف و احساساتیه، آزوالد اولین کنش مهم سریال رو انجام میده. با یه ایمپالس لحظه‌ای، با یه جو کار احساساتی به آلبرتو شلیک میکنه. خنده آلبرتو متوقف میشه و خنده پنگوئن شروع میشه. چند ثانیه میخنده و بعد به خودش میاد، به خودش لعنت میفرسته که این چه کاری بود کرده. یعنی آز برای این کار برنامه‌ای نداشته، نقشه‌ای نداشته. تمسخر وجه اخلاقی آز توسط آلبرتو اونو به سمت یک کار غیر اخلاقی سوق میده. مثل دولت‌های سرمایه‌دار که برای تأمین امور کشور و برقراری عدالت خودشونو محق میدونن که دست به بی‌عدالتی بزنن. آز انگار برای محافظت از خود اخلاقیش دست به یه عمل غیر اخلاقی میزنه و این پارادوکسی هست که آز در مورد مسئله قدرت هم بهش دوچار میشه و احتمالاً سریال اصلاً در مورد همین قضیه است. خیلی از چیزهایی که ما باهاشون سر و کار داریم همین طورین، یعنی با ضد خودشون درآمیختن. مثال اخلاقی و غیر اخلاقی رو که زدم، اما در مورد آز قدرت گرفتن بیشتر همزمان منجر به آسیب پذیری بیشتر اون میشه. ما دنبال قدرتیم تا آسیب پذیریمون کمتر بشه، اما از این غافلیم که با تصاحب چیزهای بیشتر به اونها وابسته میشیم، هویتمون بیشتر به اونها گره میخوره و خطر از دست دادن اونها ما رو بیشتر آسیب پذیر میکنه. ویکتور دارای هیچ قدرتی نیست، صاحب چیزی نیست و اینجا در بین همه آدم‌هایی که توی این سریال میبینیم کمتر در معرض خطره. آز سعی میکنه پدرانه زیر بال و پر اونو بگیره و اون رو از این بی‌قدرتی در بیاره، انگار همون کاری که مامانش برای اون کرده. وقتی اولین دیدار این مادر و پسر رو میبینیم متوجه میشیم که چرا آز بعد از قتل آلبرتو عذاب وجدان خیلی زیادی نگرفت و فقط انگار لحظاتی از این کلافه شد که برای خودش کار درست کرده. در یک آشنایی زدایی جذاب مادر آز ازش میپرسه که چی شده که داری من رو ور میداری که فرار کنیم. ما فکر میکنیم که الان آز بهش میگه که بدهی بالا آوردم، یک دروغی تو این مایه ها، اما صادقانه بهش میگه که آلبرتو فالکون رو کشتم و مادرش میگه این حقته، برای چی داری فرار میکنی؟ وایسا و حقت رو تا ته بگیر. اتفاقا همین که آز مامانش رو مخفی کرده و توی دیالوگی که توی این صحنه با سوفیا داره و ما متوجه میشیم که آز از سالها پیش گفته مامانش مرده، تلفیق تناقض‌آمیز بین قدرت و آسیب پذیری رو به خوبی نشون میده. یه آدمی مثل آز نمیتونه مثل یه فرد معمولی دلبستگی‌هاش رو واسه همه رو کنه، چون قدرتمند شدن به معنای اینه که تو از زاویه همین دلبستگی ها آسیب پذیرتر میشی. آز با اینکه شخصیتش طوریه که لحظه‌ای تصمیم میگیره و خیلی از کارهاش رو با انگیختارهای آنی انجام میده، مثل قتل آلبرتو، مثل اینکه ویک رو همونجا به دستیاری میگیره و بهش اعتماد کامل میکنه، مثل کشتن اون آدم مارونی. با اینکه اینطور لحظه‌ای تصمیم میگیره و گویا خیلی آدم دوراندیشی نیست، از همون اول انقدر مطمئنه که قدرت آسیب پذیری اون رو بیشتر میکنه که از ابتدا گفته مادر من مرده و اینطوری داره از مادرش محافظت میکنه و همینطور از خودش، چرا که مادرش براش مشوق قدرتمندتر شدنه. پنگوئن روایتگر زندگی شخصیتیه که خودش قربانی سیستمیه که توی اون استثمار و خشونت تنها راه حفظ و افزایش قدرته و با کارهایی که انجام میده علیرغم بخشی از وجودش که دلش میخواد با عمل اخلاقی و حکومت بر قلب‌ها قدرت پیدا بکنه، با اون کارهایی که انجام میده دوباره این سیستم رو باز تولید میکنه. What he meant. یکی دیگه از تناقض‌های زندگی امروز ما همینه. از یک طرف رسانه‌ها و گفتمان‌های رایج اینو ترویج میدن که هر فردی باید انتخاب‌های خودش رو داشته باشه، زندگی خودش رو زیست بکنه، هویت فردی خودش رو بسازه
و به اعتقادات خودش عمل بکنه. اما از سوی دیگه رسانه‌ها یک جوری سلیقه مردم و عقیده هاشون رو هدایت میکنن که اگر کسی انتخابی جز اون چیزی که اونها دارن تبلیغ و ترویج میکنن رو داشته باشه، بعد به کلی آدم اون رو توضیح بده. یعنی انسان مدرن از یک طرف در حال تلاش برای ساختن هویت فردی و کنترل سرنوشت خودشه، اما از طرف دیگه این هویت به شدت وابسته به محیط اجتماعیش، سلسله مراتب قدرت و روابطش با دیگرانه. یعنی انگار ما از طرفی داریم سعی میکنیم که هویت فردی خودمون رو حفظ بکنیم، اما از طرف دیگه چون باید از طرف دیگران هم به رسمیت شناخته بشیم، نمیدونیم چقدر از انتخاب هامون مال خودمونن و چقدر از اونها به خاطر خوشایند اجتماع صورت گرفتن. چجوری بگم؟ یعنی انگار ما که باید هویت فردی خودمون رو بسازیم، با کارهایی که میکنیم انگار داریم همون سیستم اجتماعی رو بیشتر تقویت میکنیم. یعنی فردیت که باید جدا از اجتماع باشه، به نوعی رسانه ها، گفتمان های رایج کاری میکنن که باز هم همون چیزی که در خدمت اون رسانه هاست که اونا هم برمیگردن زیر دست سرمایه های بزرگن، ما داریم در واقع طبق منافع اونها حرکت میکنیم. این دقیقاً همون چیزیه که برای آز اتفاق افتاده. یعنی از یک طرف این سیستم فساد و قدرت رو میبینه، اما بخشی از وجودش دلش میخواد اخلاقی باشه و به واسطه اخلاق قدرت کسب بکنه. منتها برای رسیدن به اون جایی که اون گنگستره بشه که تو زمان بچگیش چنین ویژگی داشت، باید این سیستم رو هی باز تولید بکنه، هی در واقع دست به خشونت بزنه، آدم بکشه و الی آخر. Can you imagine to be remembered like that? این شخصیت جذابی که برای پنگوئن ساختن نوید یک سریال جذاب رو میده که توی همین 2 قسمت اول به خوبی پتانسیل های بالاش رو برای ما رو کرده. یه بازیگر پرقدرتی مثل کالین فارل اجرای خیره کننده از خودش به نمایش گذاشته که توجه همه رو جلب کرده و تونسته با اون گریم سنگین این همه احساسات متناقض آزوالد رو به خوبی برای ما نمایش بده. من که هر هفته منتظر قسمت جدید این سریال خواهم موند. شما هم نظر خودتون رو راجع به این 2 قسمتی که منتشر شده حتما برای من کامنت کنید. اگر از این ویدیو خوشتون اومده، لایک، سابسکرایب و کامنت شما بهش این شانس رو میده که توسط یوتیوب برای افراد بیشتری به نمایش در بیاد. تا ویدئوی بعد، خداحافظ.